سلام از ما، سلام و درود دارم کوچیکتم. سلام کاکا جان، هر بیجی خوش هاتی. عشق منین، سلام سلام سلام. من خوبم، دوستای خوبم، غلامتونم. عشق من این، شما هم با وجودین، با معرفتین، قلب من این. سلام نادر بابای بزرگوار، سرباز آقای امام زمان باش، من کوچیک شما. آقا نصیری، پوریای عزیز، خاکتم آقا، کوچیکتونم. آقا رضا از لندن، عشق منی. آقا مجید عزیز، آقا عباس، باشه داداش، قرمز هم میپوشیم. ما اون قدیما جوان بودیم، هر چی که خوب بود میگفتیم هخین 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 به کردی، یعنی رنگ خون، رنگ قرمز. هر چیزی که خوب بود باش صفا میکردیم میگفتیم هخین خین خین هخین، یعنی عالیه. قرمز هم میپوشیم. خاکتونم، عشق منیم. آرزا، آقا امیر، آقا بهزاد، آقا دار، خیلی خوب یه بی ناموس رو بندازم بیرون، خیلی خوشت میاد. آقا زواد عزیز، نیمای گل، سجاد عزیز، آقا مشتبا، آقا امید، سلام کاکا جان، آقا من کوچیکتم نیما جان. آقا محمد، آقا رضا لندن، بندر گناوه، ستون شما هایی، من به شما می نازم. سلام از ماست رو همه اسیران خاک شاد، رو آقا وحید مرادی، علی آقا جاویدان، بچه محلای خوبم، آقا اسقر خارجی، زبی جیگر، احمد آجنگ، سمیر عرب، شهرام گلگیر، همه خوبای با ادب، آقا وحید مرادی، هاشم صبوری، پدر مادراتون، اونایی که دستشون از دنیا کوتاهه. کوچیدم حاج رضا، فدات شم. من خوبم داداشی. خدا رحمت بکنه آقا مهتی آرامو، علی نفر و علی نفر بزرگو،
جمشید و ناصر و حسین مشتلی رو، محسن ریش و عباس قلک و داداش همه هم دوره ما، هم سن و سالای ما، 97% الان اسیر خاکن، دستشون از دنیا کوتاهه. خدا روشون شاد بکنه. آقا محسن جمال شما رو هم عشقه. پرچم کرد و لور بالاست. نمونه بود بنده خدا. خدا روش شاد بکنه آقا مهدی آرامو. علی آقا چرا با شما حال نمیکنیم؟ شما دعا شمایی، عزیز دل مایی. آقا مسلم ترکام چه شما داداش، همیشه با افتخار از ترکا، همه انسانهای با وجود با شرف تعریف کردیم. همیشه هم گفتم من یه کردم ولی افتخار میکنم ای کاش منم یک ترک بودم. آقا توحید قلب مایی. آقا جواد بچه های کرمان نور چشم من هم. خدا رحمت بکنه سردار دلا رو. ما هم به شما می نازیم. هانی کنه خدا لعنتش کنه. آقا میلاد من ندیدم، فداتم، من ندیدم، غلامتم داداشی، کامنت تو ندیدم، کامنت ها تونتون رد میشه، شهرمنده میشه. اینجا سرده. آره داداش خیلی سرده. آقا احمد ما کوچیکتیم. خدا حفظ کنه همه خوبای ما رو، سینه سوخته هامون، اونایی که واقعا مرام و مردانگی تو رفتار و گفتارشون یه جوره. سلام کاکا جان، هر بیجی کرماشا، آقا مهدی، چرا هستم داداش، کمویش هستم در خدمتتونم. از خیلی بود از این عموم لندن رفیق بشین. چش داداش افتخار ماست. گنبد کابوس بابا. و علیکم السلام. سلام، دعا میکنم گرفتاریش برطرف شه. نیما نوشته خیلی دوست داشتم ببینم اگه داش وحید بود با این کلاغا چی کار میکرد. شهربالشونو میکن داداش. پکن نیستن، فقط یه مقدار ایزه سرده. قربونتون برم. عشق منین علی آقا آزادی رو من ندیدم تو لایف. زنده باشی آقا، آقا وفای عزیز، آقا مهدی. انشالله ظهور میکنه. اللهم عجل ولینا الفرج والعافیت والنصر واجعلنا من اعوانه و انصاره و مصارعین الیه و مستشهدین بین یدی. آمین یا رب العالمین. سلام کاکا جان، هر بجی انشالله مرزان باز میشه، همه چی طبیعی میشه، کرونا از بین میره، هانیکونا از بین میره، تحریما از بین میره، ملت ایران یه نفسی میکشن، هم اقتصادشون هم فرهنگشون لیاقت و پیشرفت داره. اینجا اومده تا حالا 54 نفر شناسایی کردن.
تکون عشق من این وحید داد مرادی 111 خشاتی آموزا هر بجی زاخو کردستان اربیل دهوک سلیمانیه داشت بیرونم. خدا رحمت بکنه آوید مرادی رو در سرزمین کفر حب علی داری تو ستون اسلامی خدا کنه انشالله داداش دست آویزمون فقط به آل بیته سید به خدا جوانای 24-25 ساله بیتی انگار 40 سال ببینی 40 سالشونه داداش نه حرف داری نه حریف مرد یک لندن نه داداش لندن هم خیلی خوب داره خیلی خوب داره حالا انشالله روزش بیاد تک تکشون رو بهتون نشون میدن تو بدونین لندن هم زیاد داداشی داریم رفیق زیاد داریم مشتی زیاد داریم باحال زیاد داریم داداش بیرونم عزیز دلم خودتون میدونین عادتا من کسی رو نشون نمیدم تو لایوام تو عکسام تو استوریم کسی رو نشون نمیدم ولی روزش که برسه انشالله بهتون نشون میدم بدونین لندن پر از آدم خوبه مشتیه میگه کامنت من نخوندی داشت شرمنده نیدم سه درخواست دادم و از کن با هم حرف بزنم انشالله دادش چشم شاه آقا امیر المومنین علیه داداش من کوچیک شما هر بجی زاخو داداش گفتیم همیشه هم گفتیم در مورد حیوان آزاری هیچ فرقی نمیکنه حیوان آزاری با مردم آزاری هر دو مخلوق خدا باید بهشون احترام گذاشت اذیت و آزارشون نکرد سلام از ما آقا آقا سعید گل سید انگشت ایتالیا رو دارم الان انگلیس هم برم به احتمال قوی در میارن داداش اگه اعلام پناهندگی کردی تو یک از اتحادیه کشورهای اتحادیه اروپا اثر انگشت ازت گرفته باشن حتما برات میگردونن همون کشوری که اولین جایی که اثر انگشت ازت گرفتن یا اعلام پناهندگی کردی داداش اینجا کرونا هم اومده ولی مرگ و میر نداشته خدا رو شکر تا حالا 54 نفر شناسایی شده سید دوست داشتی هست دوست داشتنی هستی فدات بشم غلامتم داداش سید بگو رسول داداش رسولم میگیم غلامتم ما هم عاشقتونیم داداشی ها آقا مهتی داداشم خوش اومدی بچه معلم تو آلمان فدات بشم داداش سلام داداش سلام داداشی حالت خوبه بفرما تمنا میکنم تمنا میکنم خوبی الحمدلله من خوبم داداش دوستمون نوشته داداش با ما قهری نداداشی فدات بشم برای چی قهر بشم ایمان جان شما بزرگی این عزیز این چه شمایی ما با هیچ کی قهر نیستیم الا هانی کنا اونم قهر نیستیم فقط جونم داداش شیرین گفتی حیوان آزاری بده اما بجز چیز هانی اون که نه هانی کولا نه جز حیوانات حساب میشه نه جز بشر حساب میشه همون ویروس هانی کولا از سلاله ویروس کروناست دیگه
یه ویروس به در نخوره دیگه. خوبی شما نزدیک یه کادو واسه هانی بگیرید جون. داشت چی بگیم دیگه؟ کجا هستی داداش؟ حالا ما خونه نشستیم فیلن از سر کار اومدیم. خسته نباش. تهران اینجایی کجا هستی؟ نه من آلمانم. اون سری سید جان هادی هم هادی جان فکر میکنم آره یه چه کدوم شهر بودی؟ لایپزیگ نزدیک به برلین. لایپزیگ آها. زنده باشی داداشی. داداش هادی زنده باشی. چه خبر اونجا؟ اونجا هم برلین اعلان چیز کرده بود راجع به کرونا، وبای عمومی، وبای عمومی اعلان کرده، یعنی یه طرفه. آره 136 نفر گرفتن اینجا فعلا تو این منطقه که ما هستیم نیومده، ولی میگن که ان شاء الله که نیاد. خورده خوراک بگیریم بذاریم خونه که میاد. اوکی مراقب باشین در هر صورت ان شاء الله این نیز بگذرد. این همون حکایت این نیزه بگذرد. این هم میگذره. این دوستمون نوشته یه چیز بگم راستشو میگه. بگو داداش. ایشالله که جز راستی چیزی از ما نمیبینیم. داداش خیلی خوشحال شدم. هادی جان فدات باشم. قلامتم داداش. یه علی مدد. میگه سید سیویل بهت میگه سید تونستی تو لندن سید بمونی شک نکن بهشتی. میگه اگه سید اگه تونستی تو لندن سید بمونی شک نکن بهشتی. آها میگه سید اگه تونستی تو لندن سید بمونی شک نکن بهشتی. تو بهشتی انشالله همه همون بهشتیم. داداش چی بگم والا. میگه در جوانی پاک بودن شیوه پیغمبر است و نه هر گبری در پیری می شود عابد و زاهد. درسته؟ والا ما همین که به پامون رسید به اروپا رفتیم زیارت خانه خدا عجز واجبون رو انجام دادیم. نه اهل بار بودیم نه اهل دیسکو. ایام جوانیمون فدات بشم آقا بهزاد. ایام جوانیمون تو نظام مقدس جمهوری اسلامی زیاد بازیگوشی کردیم اون موقعی که ایران بودیم، ولی دو سه سالی که قبل از که بیام از ایران همونجا ماسک کردم همه چیز رو گذاشتم کنار و موندم و موندم بر همون منهج و همون طریقتی که داشتم. حتی نزدیکترین کسی تو خانوادم باورشون نمیشد وقتی زنگ میزدم من رسیدم اینجا میگفتن هنوز نماز میخونی هنوز ذکر میگی باورش نمیشد. ایشالله مهم عاقبت به خیریه، نتیجه آخرش مهمه. چه کسایی بودن که شب تا صبح 70 سال عبادت کردن یه شبه بربادش دادن، چه کسایی بودن که به قول مرگ یه آن گناه کردن ظلم کردن یه شبه هم آدم شدند و بهشتی شدند. خدا عاقبت همه ما رو به خیر بکنه. سرسلامتی همه شما. میگه سید این دوست منو بیار بالا گیتار بزنه صداش قشنگه. کی هست این؟ ولی الان جام مناسب نیست داداش. داداش بهروز ما هم پوز شما رو میدیم بچه معلم و عشق منم. سید این دوست عزیز منو بیار بالا که گیتار میزنه. داداش کدوم دوستت؟ خب معرفیش کن بگو کیه. غلامتم حاج بهروز فدات شم. میگه بچه را شب و روز دنبال داستانی. کدوم داستان من؟ اگه این داستان تو حسابش میکنی بازم داستان از هر داستانی یه حکایتی میشه آموخت یه پندی آموخت. اگه من دارم به نظر تو دارم داستان میگم باز لابلاش یه چیزی یاد بگیری. هیچ چیزی تو این دنیا به درد خور وجود نداره لابلاش میشه یه چیزی یاد گرفت. هر داستانی هر فیلمی هر موضوعی که بخواد
اگه منظور داستان هانیکونا هست، من داستان هانیکونا رو برای سلامتی ملت هم دارم بازگو میکنم، دارم مینویسم، دارم مینگارم، هرچی که شما اسمشو بذارید. کسیه که به سلامتی مردم آسیب رسونده، هانیکونا. کسیه که آشپزخونه های شیشه را انداخته، کسیه که شرافت مردم رو لکه‌دار کرده، کسیه که ترانزیت ناموس ایرانی داره میکنه، هانیکونا. کسیه که با آبرو و دین و مذهب پاک و منظمون بازی کرده، این هانیکوناست. اگه منظورت این داستانه که من دارم بازی میکنم یا باز میکنم، افتخار میکنم همچین داستانی رو دارم میگم. کسی که اولی چاقوشو به سینه مادرش زده به خاطر یه موتور براوا، هانیکونا سینه مادرشو با چاقو پاره میکنه به خاطر یه موتور براوا، الان پورشه سوار میشه. کسی که بچه پایین شهر منم بچه پایین شهرم، الان خودشم میاد، همه تونم دیدین و شنیدین، میگه آقا من باغ دارم، ویلا دارم، خونه دارم، فلان دارم. و از کجا آورده؟ کسی که تمام کارنامه زندگیش لوات بوده و زورگیری و کیف قاپی از پیرزنا. اگه من این داستان ها رو باز میکنم، خوشا به سعادت من، من افتخار میکنم این داستان ها رو باز میکنم. اگه شما دوست نداری این داستان رو، محبت بکن از لایو من برو بیرون. میگه داداش زرنگه دیگه، قبول نداری؟ من نه، من همچی چیزی رو زرنگی نمیدونم، این آخرین درجه حقارت و بیشرفی میدونم. کسی که از خون مردم، از شرف مردم، از حق مردم، از کرامت مردم، از دارایی مردم، از سلامتی مردم کاخ میسازه، این زرنگ نیست، این مفسد فی الارض و السماست، این حقیرترین موجود خداست، این هانیکونا. شما به اینا نگین زرنگی. چجور با چه روی شما همچین آدمی رو میگی زرنگی؟ آقا امین ایلامی فداد بشم داداشم، خدمت از ماست. فرق داره زرنگ اونه که الان زرنگ اون پرستارا و دکتران عزیزمونن که دارن با ویروس می جنگن تو خط مقدم، با ویروس کرونا می جنگن. اونا زرنگن، اونا جنم دارن، جونشونو گذاشتن، سلامتیشونو گذاشتن، نه اینکه سلامتی مردم رو گرفتن با مواد مخدر و آشپزخونه های شیشه، نه اینکه کیف مردم رو بقاپن و لوات بکنن و هم جنس بازی بکنن مثل هانیکونا. خجالت بکشین، به همچین کسایی نگین زرنگ. روح داشت وحید مرادی شاد. داداشی ها اگه اجازه بدین من حضورتو مرخص میشم. رحمت به شیر مادرت، میگه اگه زرنگ بود زنش اونجوری نمیشد، اسمش هم سر معامله مردم نمینوشتن. هیچ کس با مخبری و کون دادن و بیشرفی و الواد بازی و مواد مخدر فروختن زرنگ حساب نمیشه. درود به شرفت آقا زندی، قلب منی آقا زندی. میگه آقا سوال، هانیکونا هم راجب شما صحبت میکنه؟ آره، شب تا صبح هانیکونا راجب من صحبت میکنه، مستقیم نه چون شهامتشو نداره.
هانیکونا شهامتش نداره مستقیم راجع به من صحبت کنه، ولی شب تا صبح به چاغالای بیشرف بیناموسش زنگ میزنه که برای من چاله بکنن، منو تخریب بکنن، بیان به من فوش بدن، کلیپ درست بکنن، تهدید بکنن. حتی اینجا تو لندن، حتی تو همینجا تو لندن ده ها و صد ها نمونه ازش هست، شما ها دیدین. هانیکونا جرأت نداره. بعد از مرگ داش وحید مرادی امنیت بهش دستور داد که هیچ کلیپی نده بیرون. و اینا اون کلیپی که میاد میگه من جنگی ام، من باغ دارم، من پلاک دارم، اونو برای من داده بود بیرون. میگفت کسایی ان از خارج، منظورش به من بود. رفته بود محل من دولت آباد، آدم فرستاده بود دولت آباد، پرسیده بود سید آیپوشیش که سید آیپوش به نام سید آیپوش دولت آباد نمیشناسه، چون من اسممو نگفتم، فامیلیمو نگفتم. رفته بود هر چی پرسیده بود میگفت آقا ما سید آیپوش نمیشناسیم. بعد میگفت آقا تو کوچهشون، تو محلشون هیچکی نمیشناسدش، منظورم اونایی که اونورا، منظورش من بودم. بعد امنیت به خاطر داش وحید مرادی، خب بهش گفتن به خاطر که قضیه داش وحید مرادی زیاد هیجان پیدا نکنه، بهش گفتن حق نداری بیای کلیپ بدی بیرون. و اینا شب تا صبح داره به مردم زنگ میزنه، برای من نقشه میکشه، خودش داره به من میگه، میگه شب تا صبح من دارم نقشه میکشم، دارم وایساشو، دارم تمام چتاشو دارم. به صمد کرده گفت، به عباس ملکی گفت، به امین آقا فرزانه گفت، به ساسان کرده گفت، به احسان میرشکاری گفت، به خیلی کسای دیگه اومد گفت آقا بریم به سید آیپوش بی ادبی بکنیم، بی حرمتی بکنیم، خوشش بدین، ولی اونا هیچ کاری نکردن. آخر سر چهار تا دور از اون لاشی و در به در و چهار تا مریض معتاد، معتاد شیشه‌ای که خود شیشه‌شون رو شیشه‌ایشون کرده بود، می آورد تو فضای مجازی به من بی ادبی میکرد و تا الان هم میکنه. بس نگین هانیکونا راضی به من صحبت نمیکنه. هانیکونا من دقش دادم، شب تا صبح میگه چجوری این سید کاری بکنم، این سید آیپوش از من بکشه بیرون. نه با کجا رو حالا زمان میگفت، خودش میگه، خودش مگه نهیدم برین تو کلیپ هم یه 3-4-5 تا برین پایین تر برین ببینین ویساش هستش، چتاش هستش. میگه میخوای من بدم روح لازم راجبت صحبت بکنه؟ ارتباط داشت با روح لازم خدا هانیکونا. قشنگ برین یه 7-8 تا کلیپ پایین تر تو صفحه هم برین نگاه بکنین. خب دوستای خوبه من، اگه اجازه بدین من یواش یواش از حضورتون مرخص میشم، باید منم یه جایی داخل دیگه، اونجا امکانش نداره من لایف بدم. فداتون بشم آقا عطاری، فداتون بشم. شرمنده اگه کامیونتی رو من نتونستم جواب بدم، به بزرگواریتون ببخشید. قلب من این دوستتون دارم سید. چرا سید پیام من نخوندی؟ داداش من یکی دو بار ازت سوال کردم، خلامتم میارمت بالا ببینم سوال چیه. شیش که نگی آقا من چرا سوال منو جواب ندی. دو سه بار ازت پرسیدم، من سوالاتو ندیدم. آقا راضی به کسی صحبت نکنی فداشون. موضوع ما فقط نابودی هانیکوناست. آقا نیومدی بالا دیگه، نگی آقا چرا جواب منو ندادی، کامنت منو نخوندی. شرمندم دیگه. میگه من میشناسمت، اگه منو میشناسی من برات درخواست فرستادم، چرا نمیای بالا؟ میگه میشناسمت 7 سال. بیا دیگه، بیا، من برات درخواست دادم، بیا بالا. میگه آقا بهروزم. کدوم آقا بهروز؟ داداش بهروز زیاد داریم. برات درخواست دادم بیا بالا دیگه داداش. آقا بهروزی که میگه من آقا بهروزم، ببینم کدوم بهروزی.
بیا والا دیگه داداش. نمیای والا داداش. بهروز آقا وحید. داداش نمیای والا دیگه. ما رو سر کار میخوای بذاری؟ فداتم. منم شهرمنده دیگه، بیشتر از این دیگه نمیتونم به تایم بدم. تصویری به من دایرکت پیام بدم ببینم خودت هستی کی هستی. در پناه خدا باشین. یا علی مدد.